خوشگل خانومیا، آقا پسرای گل، با یه ولاگ دیگه از شیراز همراهمون باشید. چطورین؟ خوبین؟ چه خبر؟ خوش میگذره؟ بچه‌ها بریم سمت پرسپولیس. تا حالا این همه شیراز اومدیم اینجا نبردیمتون. گفتیم خیلی زشته واقعا و آره. بریم دیگه. ما باید ولاگ پرسپولیس تو کانالمون باشه دیگه الان هست. لباس گرم بپوشید چون هوا خیلی سرده. با همون همزاد پنداری کنید. 1 2 هتل شیراز دیگه. یه شیرازمون میدون طاووس و دروازه قرآن. آره اینم طاووس جان و دروازه قرآن. طاووس اصولا تو این ماهای آخر سال میره برای خوشگل کردن سمت عیدش. مثلا دیگه الان اینا رو کم کم چیز میکنن، پرش میکنن تو عید، خیلی میدرخشه بچه. آخه دیدم که دروازه قرآنه زیبا بهجون آبشار فکر کنم مصنوعی باشه یا طبیعیه؟ نه انگار طبیعیه. مصنوعیه؟ اطلاعی ندارم. طبیعی. آره بابا طبیعی. یه چشمون بالا هست. دیگه اگرم خواستید برید مرتضی میایید اینجا روبروی دروازه قرآن یکم جلوتر یه پارکینگه که میشه اینجا وارد میشید، ماشینتون رو پارک میکنید و از اون گوشه پارک کوهستانی نور نشونه بچه‌ها. ای وای چقدر تکون خورد. اینجا از این گوشه میرید بالا. یه کوهنوردی بامزه و خوبیه. اگه اهلش هستید حتما برید. اهل پیاده روی، چون کوه نیست آسفالت همش، ولی خب شیب داره. برید حتما تا مرتاز برید. چشم حتما. یا غروب برید یا طلوع برید. چشم سلطان قربان شما. بریم واسه یه پرسپولیس. خب بچه ها مردش که میاین همینطوری با لوکیشن میاین دیگه. این آخرین میدونیه که بعدش دیگه سمت راستش میره سمت تخت جمشید. چکه. با به پایان رسیدن پادکست داستان پادشاه پاپ ما هم به مقصد رسیدیم. بله. یه بولوار خوشگلی هم داره. تو این مسیر بولوارش اسب و شتر و اینا میارن سوارشی. خیلی جالبه. الان یه دونه شتر وای چه میدوه. خیلی ترسناکه شتر سواری. اینم اسب. آخه وای شترهای زیاد. خیلی خوشگلن ولی خیلی ترس داره. من یعنی مخصوصا وقتی میخواد بلند شه. آره. موقعی که راه میره میخواد بلند شه و میخواد بشینه. بچه اون برای بولوارم هستن. خب از اینجا تخت جمشید زیبا رو داریم، نماد عظمت و قدرت. و از اینجا مسیر قشنگشو خیلی باحاله، پر از درخت. یه کوه همون آخرا. هنری تصویر گرفتی. یادم چیه اون؟ دیدم تو آینه خیلی خوشگله. بریم که این شکوه رو با هم ببینیم. ما دیگه مجلسی آدم هستش. یک سابسکرایبر عزیز ما رو شناخت و غزاله خیلی خوشحال شد. عجب حسی بود. وای قشنگ اینجوری به رش افتادم. هول شده بودم میخواستم گیمبالو وصل کنم به گوشی بلوتوث وصل نمیشد. بنده خدا بغض کرده بودم. آره یعنی الان ویدیو رو میبینید احتمالا خودتون فهمیدین دیگه ما خیلی خوشحال شدیم که شما ما رو دیدین. واقعا خیلی مرسی که اومدن و گفتن و بله. مثلا دمش گرم. از آلمان بودن، از دنبال کننده آلمانم که الان اومده بودن ایران مسافرت و اینکه دیگه اینطوری شد. راستی به خانمشونم سلام، جاتون خالی بود. بله جاتون خیلی خالی بود. ما اصلا رو دیدیم. حالا با هیجان خیلی زیاد میریم برای شروع ولاگ جدید. برو که بریم. یه
موضوعی که هست اینه که ما پیجمون به نسبتی که خودمون دوست داشتیم خیلی داشت خوب پیش میرفت تا یه جایی که یه اتفاقایی افتاد و ما مجبور شدیم حالا یه سری کارهایی انجام بدیم که پیج یه ذره افت کرد و ویوها ریخت. ولی با این حساب حالا مثلا هی تو کلنجار این بودیم که دیگه فایده داره نگه داریم پیجو، ادامه بدیم، ادامه ندیم. خیلی تو کلنجاریم با خودمون، شاید من پیش خودم، گلسا پیش خودش، ولی پرقدرت هی داریم ادامه میدیم تا اینکه مثلا امروز این آقایی که سابسکرایبر ما بودن با همسرشون که در آلمانن ما رو دیدن و این اتفاق افتاد، اینا به ما دلگرمی خیلی انرژی گرفتیم واقعا. گفتیم که اوکی یه سری مشکلات اگه پیش اومده هم پیش میاد، چه ایراد داره، ولی تو مسیرتو ادامه بده. مثلا ایشون به ما گفتن که بچه‌ها همینطوری ادامه بدید، به خاطر اینکه ماهایی که خارج از ایران زندگی میکنیم همه دلگرمیمون همین ویدیوهایی که از شماها میبینیم و امثال شماها، و این واقعا به من و گلسا قدرت میده که مثلا همینطوری که ما با وجود شماها دلگرم میشیم، با وجود همچین آقای و همسرشون دلگرم میشیم، خیلی قشنگه که اونا هم با وجود ویدیوهای ما دلگرم میشن. اصلا یه چیز دو طرفه باحالیه و امیدوارم که این مسیر رو به پایینی که داشتیم خیلی سریع بتونیم جبرانش کنیم و دوباره رو به بالا بشیم. پر انرژی. و این انتهای ویدیوی ما که داریم ضبط میکنیم، ولی اول ویدیو براتون میذاریم چون یهو دوست داشتیم که با شما در میون بذاریمش، ولی دیگه دیر شده بود دیگه. دستم هم درد گرفت. در بعد ورود یک راهنمای صوتی گرفتیم به مبلغ 50,000 تومان و ورودی مجموعه که نفری 40,000 تومان هستش. و اینکه یونسکو برای اینکه یک جایی رو ثبت کنه یه سری شرایط داره. اینکه وقتی یک بنا تاریخیه حتما قسمت‌های رفاهی و سرویس بهداشتی و اینا باید با فاصله معینی ازش باشه. پس شما اگه میخواید از سرویس بهداشتی استفاده کنید یا حالا چیزی خوراکی چیزی بخورید، حتما همون قسمت کارتون رو انجام بدید، چون وارد مجموعه که بشید دیگه دسترسی بهش ندارید. بفرمایید خانم صفایی. در ابتدا داریوش اول اینجا رو به خاطر شکوه قدرتش و به خاطر برگزاری جشن‌ها دستور میده که اینجا رو بسازن. در اولین قدمم کاخ آپادانا رو میسازه. بعد از اون 120 سال طول میکشه با 4 تا پادشاهی گوناگون که بقیه این تخت جمشید ساخته بشه. اسم تخت جمشید هم مورخین اسلامی گذاشتن، وگرنه از روی کتیبه ها اسم اینجا پارس است، یا به قول یونانیان پرسپولیس، یعنی شهر پارسه. بعد کلا هم میگن تاریخ و اینا رو فقط از روی کتیبه ها شما میتونی موثق بودنش رو در بیاری، بقیه چیزایی که میگن فقط حدس و گمانه. خیلی متشکرم. برو بریم. معماری این بنا هم از 3 معماری که قبلا همش زیر نظر ایران بوده، یعنی معماری مصری، یونانی و بابلی گرفته شده است. و اینکه در زمان داریوش سوم کم کم حکومت هخامنشیان ضعیف شد و در آخر هم به دست اسکندر مقدونی تخت جمشید به آتش کشیده شد و منقرض شد. مقدونی نباید نفرین میکردم، نمیدونم دیگه، حالا میگم پشت سر مرده خیلی چیزی نگی بهتره. خیلی بد با اینجا برخورد کرده، سوزوندتش، خیلی آدم بدی بوده واقعا. همکنون شکوه و جلاله که داره شروع میشه دیگه دیدنش. دوستان عزیز، همکنون تخت جمشید. همیشه از این ور بریم بالا، میخواین این دفعه از این ور بریم؟ این دفعه از این از سمت راست بریم؟ بریم. چیکار میکردی؟ هیچی. یه کاری داشتی میکردی؟ من پوشیدم، خیلی گرم شد. حالا بیا جلو تا یه چیزی بهت بگم. انقدر این بنا با اهمیت و با ارزش بوده که خواستن اینو حتی از روی پله های ورودی نشون بدن دیگه، چه برسه به بالاترش. قسمت جانپناه پله رو طوری درست کردن که مثل اون بالای قلعه ها هست که مثلا مدل داره و خوشگله و اینا، اونجوری درست کردن که بگن همینقدر برامون مهم و ارزشمنده. بعد پله ها 110 تا پله است بچه‌ها هر طرف، ولی انقدر ارتفاعش کمه که شما نه متوجه میشی نه اذیت میشی. اینکه چرا پله ها رو اینجوری ساختن هم چند تا علت میگن ممکنه داشته باشه. یه عده میگن ممکنه به خاطر این باشه که اسب میخواد بیاد راحت باشه، ولی هیچ تصویری نیست که نشون بده اینجا اسبی رد شده. این از این.
یه علت دیگه هم که هست چون اون زمان لباس ها خیلی دو بلند بودن و اینجوری بودن و یا یه عده مهمان ها رو روی چوب می آوردن، روی تخت، یعنی این تختا هست که چوب شیب بله میشینن روش میبردن بالا که مثلا اونا بتونن راحت بشن و خیلی با احترام و شکوه همه چی برگزار شه. مرسی. با بالا آمدن از پله همچین صحنه قشنگی رو میبینیم. ستونهای بلند که سقف‌های چوبی روش قرار میگرفته و برای نگهداری سقف و دیوارها بوده و 2 نماد گاو بالدار اگه اشتباه نکنم که به دروازه ملل معروفه و اینجا در واقع دالونی بوده که منتظر می شدن تا اونا رو به داخل راه بدن. یه جور لابی بوده، سالن انتظار بوده. سالن انتظار بوده دقیقا. این روبرو این قرفه هست که دوربین وی آر میده و جالبه. ما یه بار گرفتیم، یه جایی نشون میداد یه جایی نشون نمیداد. آره ولی همون یه جاهایی هم که نشون میده تصویرسازی قشنگی بود. من خشایار شاه هستم، شاه شاهان، شاه کشورهای شامل همه گونه مردم، پسر داریوش شاه هخامنشی. به خواست اهورامزدا این دادان همه کشورها را من ساختم. بسیار چیزهای زیبای دیگر در این سرزمین پارس کرده شد که من کردم و پدرم کرد. هر کاری که به دید زیباست آن همه را به خواست اهورامزدا کرد. اهورامزدا مرا و شهریاری مرا به پا یافت و آنچه به وسیله من کرده شد و آنچه به وسیله پدرم کرده شد آن را اهورامزدا به پا یافت. تمام این گفته هایی که الان شنیدیم روی این سنگه به صورت کتیبه نوشته شده و همینطور سنگ روبرو. من اینجا آفتاب میخوره نمیبینم دارم میگیرم براتون یا نه کتیبه شو. الان این آقا یا خانوم سال 1898 به اینجا اومده. یه سریاشون هم مورخایی بودن که برای کمک به فهمیدن درباره اینجا بودن. یه سری هم که حالا اومدن بازدید کردن. اینجا نمیشه 1911 تا 1912 اینجا بوده. کو؟ یک سال اینجا. آها دیدم. 1 سال اینجا بوده. خب اینجا رو از زیر خاک کشیدن بیرون دیگه. انتهای دروازه هم مجدد این گاوهای بالدار رو میبینیم که سر انسان دارن و نماد نگهبان رو دارن. اینجا خیابان سپاهیان هست که 92 متر طول و تقریبا 10 متر عرض داره و دروازه ملت ها رو به دروازه ناتمام و کاخ 100 ستون وصل میکنه. 2 تا سرستون اینجا داریم که اینها رو زیر خاک پیدا کردن و برای حفظ و نگهداریش ستونهای جدیدی رو گذاشتن و اینا رو روی ستونهای جدید گذاشتن. این جالبه که سرش عقابه بچه ها، گوشاش میگن مثل گوشهای این که حالا گوشش هست، گوش گاوه و پنجه هاش مثل پنجه های شیره. چرا قیمه ها رو میریختن تو ماسا؟ یه نمادی بود، یعنی یه چیزی بوده خواستن دیگه. از هر نمادی توش استفاده کنن چون آره. میگن مثلا گاو براشون نماد برکت بوده. مثلا سر درش گاو گذاشتن میخواستن بگن که به این امپراتوری مال و ثروت بده اهورامزدای عزیز. آره. حالا جالبه که بر این حدس و گمانن که اینها احتمالاً مورد توجهشون قرار نگرفته چون اینا رو خاک کرده بودن. یعنی مثلا مورد توجهشون قرار نگرفته و نخواستن استفاده کنن. چون مثلا از 2 سر انسان، 2 سر شیر، 2 سر گاو اینا استفاده شده ولی این 2 سر عقاب گویا خیلی طرفدار نداشته. برای همین اینجا قایمش کردن. چه جالب. هخامنشی‌ها در حال ساخت یک دروازه جدید بودن که اسکندر مقدونی میاد و جنگ را میندازه و همه چی به آتش میکشه و این دروازه نیمه تمام میمونه.
و یه چیزی که خیلی مهمه، اون زمان برای جابجا کردن سنگای به این بزرگی از اهرم استفاده میکردن. یه تیکه از اهرم اون گوشه هست که الان میتونید ببینید. بله. چند تا از اینا رو تراش میدادن، سنگ ها رو کنار هم میذاشتن که بتونن سنگای بزرگ رو با کمک یک تخته روی اینها جابجا کنن و به مقصدی که میخوان برسونن. و جالبه که ایرانیای اون زمانه، در واقع هخامنشی ها، انقدر خفن این کار رو انجام میدادن که دانشمندان میگن احتمالاً اون موقع با عدد پی آشنا بودن که میتونستن دایره رو به این قشنگی در بیارن و این ستونای گرد رو درست کنن. چقدر خفن. خیلی. این سنگا هم بدون ملاس میذاشتن رو هم دیگه، مثلا 4 تا گوشش یه علامتی میذاشتن و انقدر صافشون میکردن تا تو هم دیگه چفت شن. خیلی خفن بودن. و ببینید اینجا هم داشتن سم گاو رو در می آوردن که دیگه ناتمام رها شده. سرشون هم که به این شکله. چیز جدید دیگه ای فهمیدی؟ خب یعنی این که ایران یعنی جایی که هر چیزی میبینی شگفت انگیزه. یو به سمت بالا میریم که مقبره هاشون رو ببینیم. از این بالا دروازه رو میبینیم و عظمت بنا رو. رسیدیم بالا آرامگاه اردشیر سوم. دلیل شلوغ بازی یه تا دوستان نمیدونم میشه توضیح داد یا نه، خیلی منتظر میشیم برن. میگن که نسبت دادن این آرامگاه به اردشیر سوم هنوز کامل ثابت نشده. این آرامگاه هم در ارتفاع 40 متری از سطح صفحه تخت جمشید ایجاد شده. اینجا تصویر شاه رو میبینیم که با کمان روبروی آتش وایستاده و با احترام هم در مقابلش وایستاده در حال نیایش. قرص ماه رو میبینیم. همه تصویرهایی که باید اینجا حک شدن. وارد محوطه کاخ آبادانا شدیم و سنگ نوشته هایی که واقعا حیرت انگیزه. نظرت چیه؟ خیلی قشنگه. ما الان تو حیاط کاخ آباداناییم. ما مثلا از اون مهموناییم که برای شاه داشتن هدیه می آوردن. ما هم الان هدیه آوردیم.
بعد میگن این قسمت ها که همینجوری سالم مونده به خاطر اینکه زیر آوار سقفا مونده، واسه همین دیگه بهش آسیب نرسیده. چه جالب. یعنی پنهان شده. بچه ها اینجا رو نگاه کنید، اینا اقوامی هن که کادو می آوردن و این حیوان به همراه این 3 آدم قبلا فکر میکردن زرافه است، ولی بعدا تو قرن 21 فهمیدن که این اوکاپیه، حیوانی که در جنگل های آفریقا ساکن است و چقدر شبیه خودشه. دستتون رو صاف کنید لطفا. چقدر شبیه خودش در آوردن. 2500 سال پیش حدوداً. یه بک بده خانم. یه بک دیگه بدم که آره اینها خیلی شبیشه و چقدر حیوان عجیبیه. آره قشنگ شاخ داره، گورخر و گاو و اولاغ قاطیه. و این میدونی نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده اینه که امپراتوری هخامنشی تا آفریقا هم رفته بود. چقدر وسیع بوده واقعا. و نوع پوشش بقیه هم باز همینطوری مشخص میکنه که از کجا اومدن و مالی چه قومیتی هستن. هر یه دونه درخت هم اینا رو جدا میکنه. یه موضوع این که الان اینجا با اینکه هوا سرده ولی وقتی میای تو آفتاب گرمت میشه. بعد الان رفتیم تو سایه، من دارم یخ میزنم. اصلا نمیدونی چی بپوشی. پس ترک میخواد. یعنی اینجای سرم خوبه، اینجام داغ کرده که پوشش نداره. این از این. و اینکه چقدر دیتیل. خیلی. میگه توی کتیبه نقش رستم گفته که اینا مثلا با چه پوششی کیا بودن، چه قومی بودن. یعنی این که هندوها بودن، ایلامی ها بودن، خیلی ها بودن. این که میدونن چه قومی کدومه از روی عکس ها چجوری فهمیدن. اون کتیبه همه رو نوشته. آره که توی نقش رستمه و خیلی خفنه. ما با خودمون افتخار میکنیم که از این نژادیم. امیدواریم که همه انسان‌های خوبی باشین، در طبیعت زباله نریزیم، به هم نوع خود کمک کنیم، یاری برسونیم و خیلی چیزای دیگه. آها راستی اینجا هم که میایید لطفاً دست به سنگا نزنید. دست به این تصویرا نزنید، دست به این بنان نزنید، چون چربی دست باعث میشه که سنگا از بین برن به مرور زمان. و این خیلی مهمه و ما نمیدونستیم، امروز فهمیدیم. آره اینو به بقیه هم بگید. تعدادشون زیاده، ایونیه‌ای ها بودن، یعنی ترکیه و یونان امروز. بعد میگه کلا همه این نقشا هم فقط یه نمادی از اون هدایا بوده، وگرنه هدایایی که اونا می آوردن خیلی بیشتر از این چیزایی که اینجا تصویر کشیده شده. فقط میخواستن که نشون بدن وسعتشون خیلی زیاد بوده. این جزئیات یه جوری توی تصاویر زیاده که حتی جنسیت حیوان‌هایی هم که هستن مشخصه توش، که مثلا نرن، مادن. حالا ماده که نه ولی نراش معلومه. آره خیلی واقعا جزئیات زیاده. واقعا حیرت انگیزه ها. صندل پاشون، موهاشون، حیوونا اصلا واقعا عالیه. سمت راست پله ها اینایی که ببینید سپاه جاویدان هستن. چرا بهشون میگن سپاه جاویدان؟ به خاطر اینکه یک ارتش 10,000 نفر است که هر سربازی هم میمرد یه سرباز جایگزینش میشد و این باعث میشد که همیشه جاویدان بمونه. و هوا داره سرد میشه. یه سرباز سپاه
در میاره لباس خودشه، لباس رزم باید پوشید و بریم واسه یه توضیح در رابطه عرابران ها. در رابطه با یا مکس فارسیم کم شد. عرابران ها. این عرابران ها خودشون حالا اطلاعات خاصی درباره‌شون نیست، ولی یه چیزی که درباره‌اش خیلی مهمه، باید تصویر رو بیاری جلو زوم کنی. اون دایره‌ای که توی چرخ هستش رو زوم کن لطفاً. بله یه خانم میبینم. بله. تنها تصویر خانومی که بین این همه مرد تو تخت جمشید هست همین تصویره که میگن میتونه آناهیتا، ایزد آب، یا عکس نقش یک الهه باشه که اینجا حکاکی کردن. بله. خب دیگه چی؟ دیگه اینا هم نشون دهنده اینه که سربازای ماد و پارس با هم پیمان شدن و مادها هم به درون پارس ها حضور پیدا کردن و با هم یکی شدن، هم پیمان شدن. آره اینجا هم با هم گپ و گفت میکنن و یه فرضیه هایی هست که میگن لباس هاشون بسیار رنگی بوده، یعنی رنگ ارغوانی و زرد خیلی زیاد توی لباس های سربازا بوده که خیلی قشنگش میکرده. آره خیلی جالبه اینا، قشنگ یه صورت این بره یه صورت اون بره، قشنگ با هم دوستن. میگن گپ گفت گپ گفت. یعنی ببین آپادانا چقدر واقعا ظرافت توش بود و چقدر داستان داره. این گوی بالدار که این وسط میبینید همون فروهره، یعنی بعدها میشه فروهر. دیگه کلی تصویر نیلوفر داریم تو نقش نگاره ها و سرو و اینم شیر و گاون. نبرد شیر و گاو. آره حالا بعدا بهتون میگم چیه داستانش، همراهمون باشین. این سروا هم که نقشش رو میتونیم هم اینجا خیلی ببینیم، هم توی خیلی آثارهای تاریخی دیگه. اینم گلای نیلوفر. ما الان وارد کاخ آپادانا شدیم. از پشت این دیوارکه بهش چی میگن، از اون براتون تصویر میگیرم که از پشت جامپنا. آره اون وریا بچه ها سپر داشتن، این وریا نیزه است دستشون. آره این وریا متفاوته طرحشون، خیلی جالبه. بعد این وسطی ها هم نصفشون نصفشون سپره، نصفشون نیزه، تا این نفر وسطیه که دوتاشو داره. آها نه اینا این ورشه اونا اون ورشونه، فهمیدی؟ راست میگی، سمت چپ و راست. آره دو بودی فقط میتونستن بکشن. یعنی الان این منه با نیزه، بعد اون وری هم کشیدن با سپر. آره دمتون گرم واقعا نیاکان ما. بچه‌ها اینجا تالار آپاداناه که از کلمه اپدانه اومده، یعنی تالار ستوندار. بعد اینجا ظرفیت برای 10,000 نفر داشته. استادیوم آزادی چند نفر ظرفیتش؟ همون 10,000 نفر. نه بابا. بعد ستوناش 20 متر ارتفاع داره که بلندترین ستونای جهان، سنگی جهانه. آره. و کلا توی این کاخ 72 تا ستون بوده که سقف چوبیشو نگه می داشته. حالا یه چیزی بهتون بگم، پراتون اینو ببینید چقدر بزرگه. این چیست؟ حالا تو بگو. این اون قسمتیه که لنگه در این بیلبیلک در میرفته توش و در اینجوری بازی میکرده. این چقدر یعنی ببین دره چی بوده که اون اینقدر یعنی فضا میخواسته واسه اهرام شدن. آره خیلی سخت بود. من چون خودم سخت حرف میزنم تو رو هم میفهمم. بعد اون حفره هایی هم که این دیوار خشتی ها هم فضایی مثلا دیوار بین اتاقا و مثلا تالارا بوده. اون سوراخ هایی هم که روش میبینید
برای هدایت آب بوده که مثلا آب بارون و اینا که میریزه میرفته پایین دیگه توی سازه آبیشون. و سازه آبی تخت جمشید یکی خودش یه دنیای اصلا شگفت انگیزیه. خودش یه ولایه. آره یکی که نه چند تا ولایه. که اصلا این آبو میگرفته و هدایت میکرده تو بخشای مختلف. خدایا جلل خالق. کاخ تچره، کاخ شخصی خود داریوش و میگن به خاطر اینکه نورگیراش به این سمته، یعنی نور میاد از این درست گفتم دیگه نورگیر. بله آره از این سمته میتونه یک اقامتگاه تاب زمستانه باشه و اینکه انقدر سنگای داخلشو خوب صیقل داده بودن که میشد خودتو توش ببینی و به تالار آینه یا آینه خانه هم معروف بوده. بله بله من داری میگیره؟ بله من توضیحاتی که میدم واقعا اون موقع که میخوام قبلش میخونمشون نه اصلا یادمه ها، ولی نمیدونم چرا دوربین میبینم هول میشن. آخه بله از این بری که اومدیم من یهو دیدم ارتفاعی برام خیلی زیاده، ولی درباره اینکه چقدر بالاییم هنوز اطلاعاتی به دستمون نرسیده. بذار سرچ کنم ببینم میشه فهمید چقدر بالاییم. این شما و این کاخ تچر از سطح دریا که 1770 متر بود، اما خود تخت جمشید روی میگن ارتفاع بین 18 تا 8 متر ساخته شده. این نقشی که اینجا میبینید نقشیه که به فروهر الان معروفه و توی دوره ساسانی زرتشتی‌ها این رو نماد فروهرشون کردن. نه اینکه نماد فروهرشون کردن، یعنی این شد نماد، یعنی این شد فروهر اسمش. ای بابا ای بابا. و کلی از اینا که از بین رفتن. اسکندر میمدی همینجا پادشاهی میکردی دیگه، این خرابکاریه چی بود کردی؟ ناراحتم واقعا از دستش. واقعا بیادبی خیلی. این از زاویه دیگه تالار تچره بچه، داخل تمام درگاهاش یعنی محلای عبور درها بوده، نقش برجسته بوده که از روبرو معلوم نیست چون ورودی نداره که بسته است دورش از اینجا، ولی چقدر مشخصه، چقدر خوشگله و هر کدوم از اینا یک معنی داشتن. یا مثلا نگاه کن اینا لباساشون فرق میکنه، جالبه. خب اونجا هم که رفتم گرفتم براتون. آرامگاه بود یا آرامگاه هم این وره ایناهاش. هوا سرد کرده خانم صفایی ها. داری میگیری؟ خب بچه اینجا کاخ هدیش هست که به دستور داریوش پدر که کاخ تچر رو داشت و به دستور چی گفتن؟ به دستور داریوش پدر و به ساخت خشایار پسر که پادشاه اون زمان بوده، کاخ اختصاصی خشایار میشه هدیش. آره. که چون روی بلندترین قسمت ساخته شده بیرون از خاک بود و بیشتر آسیب دیده و میگن این روی بلندترین قسمت ساخته شده که چشمانداز خیلی زیبایی به دشت مرو دشت داشته باشه و ببینیم چشماندازشو. خدا بیامرزتش. حالا با آفتابم قشنگ. ببینین چون که کوروش پسرش کمبوجیه و دالی
کمبوجیه و بردیا خب پسر نداشتن دیگه، کسی نبوده به تخت پادشاهی بنشینه. اینا میان از اصیل زاده ها داریوش رو انتخاب میکنن و با آتوسا ازدواج میکنه و بعد چی میشه؟ بعد چی دیگه؟ کلا داریوش پادشاه میشه. بعد چون داریوش میخواسته پادشاه بشه و از خونه خودشون نبوده دیگه، آتوسا دختر کوروش به همسریش در میاد. بعد دیگه بچه آتوسا و داریوش میشه خشایار و همطوری ادامه پیدا میکنه. نسل به نسل ادامه پیدا میکنه. من خیلی تاریخم ضعیفه، یعنی حفظیاتم چون ضعیفه اینم ضعیفه. یکم دیشب انگار بد خوابیده. آره خیلی رو مود همش حس میکنم این کوروش و داریوش داداش بودن، اسمشون اینا شبیه همه. هی میگه مطمئنی کمبوجیه پسر داریوش چی کوروش بوده؟ کوروش آره. مطمئنی بردیا داداش کمبوجیه بوده؟ چی بگم والا. خیلی ممنون از لطفتون، مقدمتون گلباران، سلامت باشید. در ادامه مسیر که میایم به کاخ 3 دروازه میرسیم که میگن محل شور و مشورت و اینا هم بوده، به خاطر اینکه رو نقش نگاره هاش مثلا سربازایی هستن که دارن با هم حرف میزنن. بعد تو دوره اردشیر اولم بوده که از پسران خشایار شاه بود. اینم کاخ 3 دروازه. بچه‌ها بازم میگم خیلی پیشنهاد میکنم این راهنما صوتیه رو، اصلا بهتون جهت میده، انقدر راحت میایید کل اینجا رو ببینید. حالا ما داریم تصویر میگیریم طول میکشه، ولی فکر کنم 1 ساعت 1 ساعت و نیم کامل بتونید ببینید همشو. راهنمای حضوری ساعتی 400 تومنه که همراهتون بیاد، که معمولا 2 ساعت تا 2 ساعت و نیم طول میکشه. خب بچه ها این نقشه جغرافیاست. ایشون گاو هستن، درسته؟ ایشون هم شیرن. درست. روایت های مختلفی هست از اینکه بهار به زمستون میگه برو. پانتومیم دارم میکنم و خورشید و ماه یعنی روشنایی به تاریکی پیروز میشه. باز یه روایت دیگه میگن همون بهار به زمستونه واقعی تره، به خاطر اینکه توی این مجموعه جشن‌های نوروزی برگزار میشده دیگه. پس شیر داره بهار رو با خودش میاره و زمستون رو بیرون میکنه. اینم از این. اگه تا اینجای ویدیو اومدی و ما رو سابسکرایب نداری لطفا سابسکرایبمون کن، لایک و کامنت بذار که از دیدن کامنتات خیلی خوشحال میشیم و ما رو به دوستات معرفی کن. ممنون که تا اینجای ویدیو همراهمونی. نریا ادامه داره، برو که بریم. آبی یا لوتوسن که میگن که 12 تا برگ داره که نشون دهنده ماه‌های ساله. خیلی هم استفاده شده ازش توی این سنگ نوشته ها، نقاشی های سنگی. از این دروازه وارد کاخ 100 ستون میشیم.
اینجا چیه داستانش؟ اینجا هم تالار 100 ستونه، همونطوری که همتون میدونید به خاطر تعداد ستوناشه که شده تالار 100 ستون. 8 تا دروازه داشته. اسمشون چی بود؟ اردشیر، خشایار، اردشیر یکم. اردشیر اول میسازتش و کاربریش همون مثل آپادانا بوده، ولی آپادانا موقع داریوش بوده. اینجا یعنی اون تالاریه که میومدن هدایا به شاه میدادن، منتها مال اردشیر اول بود، مال پسرش بوده، مال پسر خشایار بوده، پسر خشایار نوه داریوش. چقدر این تاریخ پیچیده است. خیلی اسمشون شبیه همه، میدونی؟ آخ وقت تموم شد واقعا ما هنوز خیلی جا مونده نرفتیم. آخ خدا نگهدار. فاضل‌تر از اینجا میریم. من اینا رو خیلی دوست دارم که تو دروازه ها نقاشی کردن. بدوید بودو آخ ملکه 3 نفر هم هست. یه معرفی می‌کنیم اون چیه این چیه؟ نگاه آرامگاه اردشیر دوم و سوم. هنوز اثبات هم نشد. کاخ ملکه چیه؟ میگن چون یه دونه در داشته حدس میزنن که حرمسرا بوده ولی حرمسراشون با حرمسرای قاجار فرق داشته که همه با هم یه جا بودن. یا آقا شما 3 نفر لطفا حرکت کنید بفرمایید. میگن اینا خانوماشون جدا جدا خونه داشتن خودشون. اینجا عمارت خزانه است. چیزی نیست که. خب چیزی نمونده. فقط پای ستونه. ستونای چوبی بوده مثل این کاخ ملکه از میرم. ستوناش چوبی بوده. تنها کاخی که از چوب بوده اینجا با این مجموعه خزانه. بسیار عالی. اونجا که عمارت خزانه بود که مثلا خزانه بوده دیگه، همه چیزای با ارزششون رو اونجا نگهداری میکردن. بعد یه چیز خیلی جالب که فهمیدم اینه که اون موقع دستمزد که میخواستن بدن نسبت به کاری که انجام میشده، اگه اون کاره واسه زن و مرد هیچ فرقی نداشته، انجام دادنش مثلا به زن و مردی ربطی نداشته که برابر هم حقوق میگرفتن، یعنی زن و مرد نداشته. ولی اگه مثلا یه کاری خیلی سخت بوده و یه زن نمیتونسته انجام بده، اون موقع مرده بیشتر حقوق میگرفته. حالا میگه تو کتیبه هاش از حقوق و مرخصی زایمان هم توش اومده. فکر کن اون موقع مرخصی زایمان داشتن، بعد تو طول اون مرخصیه مثلا حقوق کمتری به اون زنها داده میشد که چون مرخصی داشته براشون رد میشده. بعد اضافه حقوقشون هم شراب و کیسه های جو بوده. آقا خیلی باحال بوده. چقدر عجیب. غروبم داره میشه و دیگر چه میدانی مارکو؟ دیگه این که فهمیدم مرخصی زایمانشون 5 ماه بوده. بعد از اون 5 ماه دیگه خانوما می اومدن کار میکردن، ولی ساعت کارشون کمتر میشده به خاطر اینکه بتونن به بچه هم رسیدگی کنن. تو اون تایمی هم که سر کار بودن لله ها بچه ها رو نگهداری میکردن و چون تایم کارشون هم کمتر میشده که قاعدتا حقوق کمتری هم میگرفتن. و تنها تبعیض بین دختر و پسر که دیده شده تو اون دوران این بوده که شاه به نوزاد پسر بیشتر خرسند میشد و اون حقوق مژدگونی در واقع، نه اون حقوق مرخصیه رو مرخصی 5 ماهه رو 2 برابر میداده اگه بچه پسر بوده. فقط همین، وگرنه تو هیچ چیز دیگه تبعیض نبوده. اونم به خاطر اینکه خب سرباز میخواسته که ارتش 10,000 نفرش کامل بمونه، وگرنه فقط همین. اومدیم به سمت آبراهای زیرزمینی که بریم ببینیم که چیه. اینجوری پله میخوره میره پایین. الهی به امید تو. زیر پرسپولیس، زیر شهر پارسه، همینطوری یه سازه‌هایی بوده که آب و هدایت می‌کردن و این زیر میگن خودش اصلا یه
سیستم خفنی بوده. همین دیگه. همین جلسه نداره؟ نه دیگه نمیشه آخه. بذار برم. چیزی بود دکتر؟ ببین یه تونل خیلی بزرگیه که از سنگ زیر و رو و بالا و چپ و راستش یه تونل سنگی بزرگ. ببینی؟ آره. عظیم. اینا کانالای آب بوده گلسا. نجی. اوه ببینی؟ آره. آره این زیر کلن یه کانال کشی خیلی قوی بوده. وای گلسا عجب تصویری. آره. که راه نیست از اینجا به اونجا. بریم دور بزنیم. وای وای تصویر زیبا و اصلا فکر که میکردم ما به غروب اینجا برسیم. خیلی چه ویویی داشت. حمایت تصویر کنیم. وای خیلی خوشگله این ویو. ماشاءالله ماشاءالله. البته داریوش ویو داشته. آره قشنگه درست. همشون داشتن دیگه. با همین ویو زیبا پله های تخت جمشید رو به سمت پایین میریم و به خداحافظی نزدیک میشیم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه بودیم. دمتون گرم.